ساکت، خروس داره میاد. نونا حاضر؟ بپرید جلو. آخ جون، باقالی پلو. سلام آقا شیره. غذای مردمو میدزدید؟ بوی غذا بود. بوی غذای کی؟ بوی غذای رستوران جنگل. پس غذای رستوران جنگل رو دزدیدید؟ باید جریمه بشی. من دماغم کیپ بود، بویی نفهمیدم. اینم مدرک جرم. مدرک جرمو خوردید؟ آخ، اینجا جاش امنه. اصلا تقصیر شما، چرا رستوران ما رو بستین که ما بی غذا بمونه؟ من بستم؟ آره دیگه، یادتون نیست؟ چرا من یادم بود. خواستم شما رو امتحان کنم ببینم یادتون هست. تا عمر دارم یادم نمیره. شما دستور دادید رستوران ما بسته بشه و تبدیل به جنگلبانی بشه. اینجا جنگلبانی هم داره؟ آره دیگه، آقا اسب رئیس جنگلبانیه. باید ببینم. زود باشید راه بیفتید. همینجاست. ساکت. آخه چرا اینجوری؟ مگه میریم دزدی؟ پس اعتراف کردی که دزدی بلدی. این کیه؟ میگم این کیه؟ همش میزنه. لاک پشت دیگه، نام رسونه. مگه نمیدونی؟ میدونستم. خواستم ببینم شما میدونین یا نه. حالا ساکت. بیا رازو بیا. دست در نکنه. چی بود داد بهش؟ وای. گفتم این چی بود بهش داد؟ به من نگاه نکنید، من از چیزی خبر ندارم. باید یه فکری بکنیم. چطوری؟ خوب هستی؟ من برم. نه، کار تو نیست. خودم میرم. عجب حرکاتی. اگه آقا شیره نبود میگفتم یه دزد حسابیه. چیزی میبینی؟ نه هیچی. کجا رفت؟ اینجوری نگهبانی میدید؟ بریم. حالا رستوران باز میکنه؟ باز کنم؟ آره باز میکنم. رستوران جنگل رو میبندید؟ ببندم؟ آره میبندم. جنگلبانی چی؟ اونم باز میکنم. اونو که خودتون باز کردی؟ پس میبندم. غذا به من بدید، هر چی بخواید میبندم و باز میکنم. من میرم. این خروسه کیه؟ خروس پرمدعایه، باید حالشو گرفت. اونم میبندم، یعنی حالشو میگیرم. خوشمزه است. عالیه. باقالی پلوه. چقدرم شیوید داره. من به سبزی شیوید حساسیت دارم. این چیه؟ این مدل موی جدیده. ببینم تو کی هستی؟ من آقا شیره هستم دیگه. تو کی هستی؟ اینجا اومدی چی کار؟ آقا شیره همون که میخواد جنگلبانی رو تعطیل کنه. تو حرف نزن، راستشو بگو. فرار کرده. بیا بله. شیر کلاه بردار فراری تحت تعقیبه. چی؟ فرار کرد. کجا؟ بازم الان میگیرم.
ببخشید من سینوزیت دارم، اینو لازم دارم. بگیرینش. بگیره. خودم الان میگیرم. بردش به خودم. میگیرم. صبر کنید وایسید. من آقا شیره میشم، بر همه چیره میشم، فرمون و دستور میدم، دستور ناجور میدم، با هر کسی که دشمنی قصه نخور که با منی. اگه بعدی با لک لک یا اون یکی اردک یا از خروس میترسی بهت میدم یه درسی. رستورانو میبندیم کلی با هم میخندیم. جنگلبانی از اون بگو. حل اونم بی گفتگو. اونجا رو تعطیل میکنم، نقشه رو تکمیل میکنم. اون مدرسه با بچه ها. معلمه با نمره هاش. اونجا رو هم میبندیم کلی با هم میخندیم. اونجا رو هم میبندیم کلی با هم میخندیم. رستورانو میبندیم کلی با هم میخندیم. بسه همه فهمیدین. باید آموزش بهت بدیم، باید مثل آقا شیره رفتار کنی، راه بری، حرف بزنی، همه چی رو از آقا شیره باید بدونی. باشه قبول میکنم. چرا برگا زرده؟ چرا آسمون ابره؟ چرا اون درخت اونجاست؟ چرا زمین میگرده؟ چرا تو اسبی؟ بهانه بگیری؟ یه دفعه بگو جنگلبانی تعطیل دیگه. خودت گفتی ها جنگلبانی تعطیل. این قضیه مشکوکه، باید تلفن بزنم. برپا اوه کی تعطیله؟ جمعه تعطیله. از امروز هر روز جمعه است. مدرسه تعطیل. چرا این کارو کرد؟ مشکوکه، باید یه تلفن بزنم. آتش نشانی تعطیل. مشکوکه، باید تلفن بزنم. برو. نترس. ما باهاتیم. آهای آهای رستوران جنگل تعطیله. مگه نشنیدید چی گفتم؟ من شیر هستم. پس این کیه؟ ببینید من دنبال این شیر قلابی بودم، اینم آگهیش. بالاخره پیدات کردم، دستگیرش کن. بله ببینید گناه داره، بذار بمونه. حرف نباشه. کی گفته تو آقا شیره هستی؟ من آقا شیره هستم. نه خیر، من آقا شیره هستم. مگه نه؟ مگه من آقا شیره نیستم؟ من ثابت میکنم کدوم آقا شیر واقعیه. ببینم غذای مورد علاقه شما چیه؟ معلومه اشکنه. پس بخورید.
کلک خوبیه. آره چون آقا شیره ما هر وقت اشکنه میخوره یاد مامانش میفته و گرگش میگیره. مولی مگه اشکن شیوید نداره؟ بیزم بریم. آها. مامان مامان کجایی؟ یادش بده کجایی؟ مامان کاش قدر اون اشکنه های خوشبختتون میدونه. یادش بده کجایی؟ مامان چی شد؟ حالا معلوم شد آقا شیر واقعی کیه. همتون بازداشتید. تا اینا رفتارشونو درست نکنن همینجا میمونن. این شیر قلابی رم ببر جنگل دور تحویل بده. کی به ما غذا بده؟ ما اینجا از گرسنگی میمیریم. باشه، سرویس از اجاق تا اتاق هر روز برای شما غذا میاریم. شاید تونستیم با غذای سالم و کارهای فرهنگی کاری بکنیم اینها دست از کارهای بدشون بردارن. خیلی خوبه، موافقم. را بیافتید. بریم باید یه نقشه‌ای بکشیم، چه نقشه‌ای؟ از اینجا فرار کنیم، کجا بریم؟ بریم خونمون دیگه. اما خونه ما که همینجاست. من نمیدونم، ما باید از اینجا بریم. همین که گفتم فرار میکنیم.